سوال اول مادر سوال کرده که آیا پدر و مادر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم مسلمان بودند؟ سوال است. سر خیلی جنجالا هست و آنچه که مسلم است و آنچه که محقق است، تحقیق شده، بله پدر و مادر نبی علیه السلام مسلمان بودند. جلال الدین سیوطی رحمه الله یک عالم خیلی کلان است، چند تا رساله نوشته کرده سر این مطلب. علامه محمد عمر سربازی در تبیین الفرقان میگه که مسلمان هست. گرچه مولا علی قاری رحمت الله علیه گفته بود که مسلمان نیست، کتابا نوشته کرده که در آخر عمرش توبه کرده بود از این سخنش. بسم الله الحمد لله صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین و بعد. برادران و خواهران مسلمانم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک نواری را دوستا روان کردن. در این نوار مولوی فیروز احمدی که یکی از ملاهای مشهور ولایت مزار است، کسی ازشان سوال میکنه که آیا پدر و مادر پیامبر صلی الله علیه و سلم مسلمان بودند یا مشرک؟ بازی در جواب بیان میکنه که قول تحقیق شده و صحیح امی است که بله مسلمان بودند، در حالی که چنین نیست. باز قول دو تا عالم را میاره بالای نصوص قرآن و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم ترجیح میده، در حالی که جواب در قرآن و سنت واضح است، بیان شدگی است. باز میگه که جلال الدین سیوطی چند رساله نوشته کرده و در رابطه علامه محمد عمر سربازی را نام میگیره، میگه ای در رابطه گفته که بله مسلمان بودن. سبحان الله، چقدر پیام ما بر است که جناب مولا فیروز احمدی اگر واقعا عالم هستی بترس از الله، نکو به خواهشات نفسانی زنا و مردا و هر کسی که از تو سوال میکنه نکو جواب نتی، فتوا نتی، بترس از الله. اگر میاری جواب میتی از قرآن و سنت بیان کو، قبول کرد نکرد نکنه، نرو قول چند تا عالم را نبر، ترجیح نتی بالای قرآن بالای سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم. سبحان الله، در این رابطه نص صریح است بر اساس نصوص شرعی پدر مادر پیامبر صلی الله علیه و سلم هیچ کدامشان مسلمان نبودند، یعنی از اهل توحید نبودند. اول دلیل این است که رسالت پیامبر ما صلی الله علیه و سلم بعد از فوت پدر و مادرش بود، یعنی پدر و مادرش فوت کرده بود که پیغمبر ما به پیغمبری محبوس میشه. یعنی وقتی که پیغمبر ما 40 ساله میشه مأمور به ابلاغ دین میشه، یعنی قبل از اون نبود. و وقتی که پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم به پیغمبری محبوس شدن، سالهای پیش از او پدر و مادرش وفات کرده بود. دوم دلیل این است که حدیث صحیح است، حدیث صحیح مسلم است که یکی از اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم چندین مرتبه از پیامبر ما صلی الله علیه و سلم آمدن پرسیدن که پدر و مادرش فوت کرده کجا هستند و در چی وضعیتی در روز قیامت قرار داشته باشند. شاید پیامبر صلی الله علیه و سلم برای از صحابی گفته که پدرش در دوزخ است، در جهنم است. و این صحابی ناراحت شد و رفت. اما بعد از چند مدت به خاطر از اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم دید که ناراحت شده، باز آمد پرسید، فرمود پیامبر صلی الله علیه و سلم برش ان ابی و اباک فی النار، یعنی هم پدر ما و هم پدر تو در جهنم هستند. از این حدیث فهمیده میشه که پدر پیامبر صلی الله علیه و سلم مسلمان نبوده، بلکه جهنمی بوده، مشرک بوده. و در رابطه با مادر رسول الله صلی الله علیه و سلم، وقتی که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم خواست که بر سر قبر مادرش حاضر شود، الله متعال بر از او اجازه داد، اما پیامبر ما از دعا کردن و طلب کردن بخشش برای مادرش نهی شد. این حدیث صحیح است که ما مسلم روایت کرده است. راوی حدیث ابی هریره رضی الله عنه است که رسول الله صلی الله علیه و سلم رفت به دین قبر مادرش و به گریه افتاد و کسایی که نزدیک پیامبر صلی الله علیه و سلم بودند اونا هم گریه کردند. بعد پیامبر ما برشان گفت از الله اجازه خواستم تا برای مادرم دعای مغفرت کنم، برایم اجازه نداد الله متعال، اما اجازه داد که زیارت قبر مادرم بکنم، اجازه داد. بعدم پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود که قبور را زیارت کنید چون که شما را به یاد آخرت مندازد. بنان اجازه ندادن الله متعال برای پیامبر صلی الله علیه و سلم به خاطر طلب کردن مغفرت برای مادرش، اینمی دلیل قوی و صحیح اینمی است که مادرش هم به مثل پدرش چی بوده؟ کافر مشرک از دنیا رفته، از اهل ایمان نبوده، از اهل توحید نبوده. در سورة توبه آیه 113 هم بیان کرده است، میفرماد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحیم. یعنی برای پیغمبر و مؤمنین شایسته نبود که برای مشرکان از الله طلب مغفرت کنند، هر چی که از نزدیکانشان هم باشد.
پس از اینکه برشان معلوم شد، روشن شد که اونها از اهل جهنم هستن، برشان دیگه لازم نیست که چی کنن، جایز نیست که طلب مغفرت کنن برای مشرکا. درباره شأن نزول این آیت روایت های زیادی آمدگی است. در یک روایت آمده که وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم برای کاکای خود ابو طالب دعای مغفرت میکرد، میخواست بکنه، روایت دیگر ابن مسعود رضی الله عنه روایت کرده که سبب نزول آیه ای است که روز رسول صلی الله علیه و سلم به گورستان رفتن و به سر قبری از قبرستان نشسته بودن و گریه میکردن و ما هم میگه امروز به گریه افتیدم و پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود این قبری که بالایش نشستم و گریه میکنم قبر مادرم است و از الله اجازه خواستم که در حق مادرم دعا کنم، اجازه برام نداد. پس اینمی که الله متعال برش اجازه نمیته، اجازه نداده، به روایت صحیح به این معناست که مادرش مشرک بوده. اگر مشرک نمی بود خود اجازهش میداد. چقدر مردم ها رو پیامبر صلی الله علیه و آله برش دعا میکرد که وفات میکرد، اما با پدر مادرش اجازه داده نشد. ملا فیروز چرا گپ نمیگیری؟ چرا چندین بار است یک بار درباره تصوف ردیه زدیم، نیامدی مثل یک عالم، مثل یک دعوتگر بیان بکنی که بله من خطا کردم، تصوف یک گمراهی است، رقص و پایکوبی، چیغ و فغان زدن، دست بوسیدن، این کارا در اسلام نیست، در اسلام مبراست از این کارا. صدها خرافات دیگر را بیان میکنی، به ترسی از الله از منبر پیامبر صلی الله علیه و سلم چیزایی نگویی که خلاف قرآن و سنت باشه. بارک الله فیک.